خب اینم از اتاق، خالی خالی همه چی. این کفش خیلی کثیف بود، من به خاطر همین همیشه ملافه مینداختم. و اونم یه سری از لباسا دیگه. تمام. ما رفتیم از این هاستل. امروز 24 جولایه. بچه ببخشید به خدا حالا قپی مپی نشه، تاریخ ایران رو دقیق نمیدونم. تمام شد. ما رفتیم با کلی خاطرات خوب و بد. یه نما از خودم میخوام براتون بگیرم. خیس عرقم. حامد خیلی از این وسایل برد خونه دوستمون گذاشت، چون فعلا نمیتونیم با خودمون ببریم بریسو، ماشینمون کوچیکه. خلاصه بچه‌های از ساره خسته، خدایا به امید روزهای خوب، به امید اینکه اون خونه‌ای که می‌خوایم رو بتونیم بگیریم. عزیز دلمین، برو بریم بریستول. دیگه حامد داره وسایل رو میچینه توی ماشین. اینم هاستل خدا بیامرز. داریم میریم. بچه نگاه کنید دمپایی من باشه. الی بمیرم با هم اینا جابجا کرده. انقدر وسایلمون زیاده که اندازه نداره. راسته اینم ماشینمونه ها. رنو کلیو یه همچین اسمی داره. خدا رو شکر کوچولوه ولی خب اولین ماشینمونه دیگه. بعد از 6 سال. وای دیگه از این کوچه کثیف و داغون قرار نجات پیدا کنیم. الی بمیرم این مثل حمالا من داره کار میکنه. توی ببخشید ما دیگه الان رسیدیم بریستول. سوار ماشین شدیم بچه و وسایلمون هم که نصفش رو تونستیم بیاریم، بقیهشون موند. خیلی نور بده، عذرخواهی میکنم. اینجا اشتباه اومدیم بچه، مسیر اشتباه اومدیم. باید بریم میشه دوستمون که کلید خونهشون ازشون بگیریم. امروز 29 جولای 2025 ما از برمینگام چند روزیه که اومدیم بریستول و الان خونه دوستمون هستیم و ممکن موقت این مدتی اینجا باشیم. خب دیروز واقعا از نظر روحی خیلی حالم بد بود، اما تصمیم گرفتم بخاطر اینکه حامدم اذیت نشه، بالاخره ناراحتی من اون رو هم ناراحت میکنه، تصمیم گرفتم که دیگه بلند شم. امروز حامد رفته دنبال یه سری از کارامون، منم بلند شدم. این پلاستیک که میبینید یه سری از لباساییه که انداختم بره. احساس میکنم خیلی آتش‌خال با خودم آوردم و به خاطر اون انرژی مثبتی که الان لازم دارم باید از هر چیزی یه انرژی مثبتی بگیرم. خب به خاطر همین الان تصمیم گرفتم که یه سری وسایلم واقعا بریزم بره، یه کمکی آروم بشم. البته اینا وسایل حامد. مثلا میگم من یه سری لوازمای آرایشی دارم که اصلا استفاده نمی کنم و واقعا الان تعجب میکنم که چرا من اصلا اینها رو با خودم برشم آوردم. خلاصه هیچی دیگه، امروز مشغول این کارم و با خونم مرتب کنم. یعنی اگه خونه رو بهتون نشون بدم داغونه ها، هم این بم ترکیده، چون من دیروز کلا دراز کشیده بودم، کلا فکر و خیال کردم، کلا گریه کردم، کلا جوش زدم، هیچ دردی دوا نشد. روز از نو روزی از نو امروز، پس بی خیال غم و غصه. اگه همه چی قرار باشه برام درست بشه قطعا درست میشه، چه من جوش بزنم چه من جوش نزنم. خلاصه حالا الان باید اینجا یه سری وسایل بریزم بیرون، همراه من باشه. بچه‌ها واقعا هرچی از شلوغی بهتون بگم کم گفتم. الان میخوام بهتون چیزی نشون بدم. این اون کیفیه که من گفتم که پر لوازم‌ها شما اصلا استفاده نمی‌کنم. الان میخوام خیلی هاشو خالی کنم بریزم توی یه پلاستیک و خدافظ. متوجه شدم که من یک آدم کاملا آشغالچینم. ببینید موجایی که اصلا استفاده نمی‌کنم. ببینید من یه سری از این پنکیکا، پودر فیکسا اینا رو اصلا استفاده نمی‌کنم و خب مرتب دارم میذارم که اینا رو یکی که به دردش میخوره برداره و بعد میخوام برم بذارم اینجا جلوی در. یه سری لیپس گلاس میگن چی میگن، من استفاده نمی‌کنم. حالا فعلا ببینید کرمایی که بندازیم بره دور، هایلایتر. اینجا رو مشاهده کنید. من چون روی تخت زیاد راحت نیستم و شب اونجا تلویزیون نگاه میکنم، جامون رو اینجا میندازیم. الان اتاق تقریبا مرتب شده، باید این پتوها رو بردارم ببرم توی اتاق، روی تخت بکشم، این لباسایی که شسته بودم رو جمع کنم. یه سری کارهایی دارم میبینید، اینا رو مبل انداخته بودم چون اینجا میشستم و خیلی خستم. باید این لاحافتا رو یکی یکی بردارم ببرم توی اتاق. اول تا کنم شارژ موبایلم هم دیگه داره تموم میشه و بزنمش به شارژ. میدونین اینا رو من از برمینگام آوردم چون اون تختی که روی هاستل بود افتضاح بود.
من مجبور شدم که اینا رو بندازم روش. اینم از اتاق نگاه کنیم. اینجوری اون کیفمه. این تخته اینجا چسبیده بوده. اینجا هم یه سری لوازم و قرصای تقویتی که استفاده میکنم و تمام این بلوزم هم باید بشورم، به خاطر همین گذاشتم اینجا. این اتاق مرتب شد. بهتون نشون بدم این لباسا و وسایلیه که جمع کردم. اینا آشغالاه. بعد اینا رو دستمال بکشم. خیلی کوچولوه ولی واقعا تمیز میکنه. واقعا بچه اگه کیفیت دوربین من زیاد خوب نیست، قابل قراره برای من چی میگن گوپرو همچین چیزی بخره. اون یه دوربین کوچولو خیلی خوبه. بود فکر کردم حامد خدا نکنه الان بیاد، نه غذا دارم نه هیچی. آقا اون دوستمونم که اینجا خونشونه امروز میان اینجا، اجازه بدید من این رو بذارم به برق و شروع کنم به جارو کردن. بگم صداش اذیتتون کنه. این باید خالی بشه. فقط من زیاد بلد نیستم. توش خیلی پره. کنم همینطور. آها اوکی. این اصلا اون چیزش در نمیاد. خیلی پره و باید جارو. خب بعد این آشغالا رو حالا با هم یه دستی میبرم ببریم اونجا بندازیم سلد آشغال. اینا در واقع یه سری از لباسام بود که واقعا نمیپوشیدم با اکسری هم آشغالا، ولی حسابی دیگه خونه رو مرتب کردم. الان نمیدونم تو کدومی که از اینا باید بندازم. فقط دارم کف زمین چیز میندازم، فرش میندازم و به خاطر همین الان کامل کفش رو وایتکسی کردم، دمپایی رو گذاشتم کنار و تمام اینجاها رو وایتکس، همه چی تمیز. اینم خودم. الان یه دونه فرش دارم که توی دستشویی خودم بود ولی خب شسته بودم، این تو این پلاستیک گذاشتم. اینو فعلا که تا هستیم پهنش میکنم. این کف بچه‌ها خیلی بهتره و خیلی تمیزتره تا دمپایی. همه جا رو دارم نشونتون میدم. الان دیگه باید بیام اینجا آشپزخونه. شما فقط ظرفا رو داشته باشید که من باید بشه. وای من یه لحظه زوم شد روی پنجره، چه بارونی. میخوام که شروع کنم به ظرف شستن. با من همراه باشید. من اینو باید یه دور بشورم چون کلا دوست دارم که این خیلی تمیز باشه. میدونی حساس من مثلا یه جایی میبینم که وای مثلا توشون چقدر چیزه کثیفیه یا مثلا ظرف گذاشتن مونده، واقعیت اصلا دوست ندارم. مال خودم برمینگام اون سینی داره، اگه اون بود اصلا این ور میذاشتم چون این طرف اصولا دوست دارم خالی باشه. میدونی الان ظرفا شستم و اینا اینجا برمیدارم همون سمت میذارم، به نظرم بهتره. مهربون‌های من که در یوتیوب انقدر مهربونی و منو دنبال میکنید. روی این مرغا و همین فلفل دلمه ها آب جوش ریختم گوشتم بپزه. خب این مرغا رو الان باید از اینجا جمع کنم. راستی این کف و وایتکس زده بودم که حسابی برق بزنه. یه خورده پرده هنوز زیاد بالا نیست، دوست دارم نور بیاد. کنیم بیرون چقدر قشنگه، همه جا تمیز، کف جارو. ببین اوخ، میخوام کامل بهتون نشون بدم این تیکه
اینجا یه دری داره، اینجا دستشویی بود، اینجا انباریه که اینا چمدونای منه و اینکه من کلی از توش خالی کردم. این هم اتاق که خب همه چی مرتب. میایم اینجا هم حاله و تمام واقعا همه جا تمیز شد. مرسی از تمام کائنات و انرژی مثبت که به من انرژی دادن تا من این خونه رو تمیز کنم، چون خیلی برم ریخته بود. یک روز که من کار نمی کنم گند میزنه تو خونه. تمام فهم مرغه رو جمع کنم. خب مرغم پخت، نیا کنید. حالا یه قابلمه اینجا بود آوردم، مال توی همین خونه بود. این مرغا رو بریزم این تو، شما رو میذارم اون دور بشینیم، بعد بره روی گاز که یه خورده چیز شه، جا بیفته. خب من چیز که ندارم، میگم همین خدایا ملاقه اینا مونده برمینگام که به خدا الان میفته. واه سوختم. ببینید سارا اینجوری آشپزی، من 200 تا قاشق کثیف میکنم. خب الان میدونید باید چیکار کنم. یک سری ایجنسی هایی هست که برای کاریابیه، باید بشینم اینها رو باز کنم و برای حامد اپلای کنم. برای کارشون هم همه چی هست دیگه. بچه ها از رانندگی هست، از کار کردن تو کارخونه، از آشپزی، کار کردن تو مهد کودک، همه نوع کاری هست. من حالا فعلا اولش میخوام برای حامد اپلای کنم، بعدم ما خونمون رو از سایت رایت موو داریم پیدا میکنیم، اون تو هم باید بگردم. دیروز بچه ها اومدن، یعنی حامد و اون دوستمون که ما تو خونه‌شونیم، البته همیشه نیستم پیشمون ولی اومدن و ما غذا خوردیم و خلاصه خوابیدیم و امروز فرداشه. اومدیم یه فروشگاه بیانکیو، من تا حالا نیومدم، الان بهتون نشون میدم. میگن از جون آدم، از چیه، شیر مرغ تا جون نمیدونم چیه، خلاصه اینجا هست. میخوام بریم بهتون نشون بدیم، خودم برای خونه استیر قیمت رو دستم بیاد. خب از اینجا که وارد میشیم همه چی داره. وای چه گلایی. من از تناش رد شدم، آژیر زد. چه گلای قشنگی و قیمتاشو مثلا اینا زده 2 تا 20 پوند. خیلی دوست دارم. فکر کنم مثلا یه گاردن اینطوری داشته باشی و خودت از این وسطش بری، این همه گل دور و برت. خیلی اون چیزایی که مد نظرم در آینده داشته باشم بهشون فکر میکنم. وا گلای ارکیده. اینجا تمام ابزارالات رنگ منگ نمیدونم اینو چی اینجا آویز کردن. خیلی بزرگه، خیلی فکر میکنم اینجا فروشگاه عشق حامد باشه. خب من حامد و دوستمون رو گم کردم، الان اصلا نمیدونم کجا. مثلا این سرویس حمومه، خیلی جالبه. حالا مثلا تیکه به تیکه هر کدوم قیمتاشو اینجا گذاشته. سلام سارا خانم، احوال شما چطور؟ حال شما چطوره؟ برای یه سرویس دیگه شه. خیلی باحاله، نگاه کنی قشنگ آماده. مثلا همه چی اینجا. وای من این رنگو خیلی دوست دارم و واقعا این مورد علاقه منه. و این طرف باز این یه حالت کوچولوتر، جالب بود. اینم سرویس آشپزخونه‌شه که اینطوری خودشون دیزاین کردن. وای ببینین، شاید سلیقه خیلی نباشه ولی من کلا رنگی پسند و سبکای متفاوت پسندم. حالا اینو مثلا اگه این قرار بود سبز باشه، اینو دوست داشتم همون رنگ سرویس دستشویی انتخاب بشه، رنگ پشتش نه سفید. احساس میکنم سفید زشتش کرده. ببینید این رنگ آبی هامه، من این رنگ آبی رو با اون سبز دوست دارم عشقم. اینا همه نزدیک مثلا 2000 تا مثلا 2500 کل این دکوراسیون رو بخوام برات بزنن. جیگرم نوشته اونجا قیمت رو بخون. هر دیدی قیمت رو؟ قشنگ نگاه کن. هور این قیمت خب فقط قیمت کابینتشه.
بدون ورد تاپشه، بدون سینکشه، بدون دستگیرشه. باشه ممنونم. زده اینجا کلا 8 تا تیکه است و این شامل 8 تا یونیت اکسپرس. ببین تمام این 8 تا رو شامل میشه و حتی گاز هم روشه. جهت اطلاعات سینک هم روشه. ببین سینک نامبر خورده. اینم رنگ آبیش. ما اومدیم خونه داداش رضا. خودش الان نیستش. ما کلید داریم دیگه. ما دوستا کلید خونه همو داریم. الان اینجا میخوام نشون بدم. نگاه کنین شرایطو. من یه سری وسایلم که باشه اینجا، حالا دارم با خودم تصمیم میگیرم که یه سریاشو بهتره بریزم بره، الکی برای خودم بار درست نکنم، چون من اونجا هم هنوز جا ندارم. به خاطر همین فکر میکنم این تصمیم خوبیه که یه سری وسایل دارم کم میکنم، کفشایی که نمیپوشم، لباسایی که نمیپوشم، حالا تا ببینم که تا کجاش میتونم کم کنم. چی همه لباسی که اصلا نمیپوشم و توی این پک های وکیوم گذاشتم. با خودم گفتم مرتب بچینم بذارم شد توی یه پلاستیک یه نفر دیگه بتونه استفاده کنه، چون واقعا من همه شرایط ثابتی ندارم که بخوام کلی وسیله با خودم این ور اون ور کنم. بعد دوباره مجبورم دوباره وکیوماشون رو بکنین چی هم هست. اون موقع مشغول به همین کارم کلی وسیله جابجا کردم، خیلی خلوت کردم، یعنی توی این پر از پکه که همه وسیله اینجا انقدر خالی کردم. چمدون رو میذاریم کنار. میخوام این یک چمدون رو باز کنم اینجا. خیلی من لباس دارم. من نمیدونم اینا رو برای روز قبرم نگه داشتم. به خودم من زیاده.